داستان خجه چاهی. در روزگاران قدیم زنی بود به اسم خدیجه که مردم اسمش را جمع و جورتر کرده بودند و به او می گفتند خجه. خجه خیلی خودپسند و پرحرف بود و مرتب از شوهرش انتظاراتی داشت که اصلا با وضع زندگی و کسب و کار او جور در نمی آمد. همه شب که شوهرش خرد و خسته به خانه می آمد، خجه به جای دلجویی و حرفهای نرم شروع می کرد به ور زدن و بنای داد و قال را می گذاشت و می گفت کاشکی گم و گور شده بودی و به جای خودت خبرت اومده بود خونه. حیف نیست به تو بگن شوهر؟ آخه این چه مخارجیست که تو میدهی؟ به مردم نگاه کن، ببین چه جوری خرجی به زنهاشون میدن و چه چیزهایی برای زنهاشون میخرن. پارچه قلمکار هندی، کفش ساغری، پیرهن تور، پاکش قصواری، چادر گلدار، چاقچور دبید. ولی من چی؟ هیچی. باید سر تا پا با 12 ماه لباس کرباسی تنم کنم، عاقبت از قصه آرزو به دلی بترکم. مرد بیچاره در جواب زنش می گفت اگر تو به زنهای همسایه نگاه می کنی، شوهران آنها هر کدام روزی 5 ریال درآمد دارند و من روزی 4 عباسی بیشتر درآمد ندارم. ببین تفاوت از کجا تا کجاست. شکر خدا که چشم و گوش داری و می شنوی و می بینی که آنها کاسب کارند و من حیار کار. هر کسی باید مطابق درآمدش بخورد و بپوشد. مگر نشنیده ای که گفتن چو دخلت نیست خرج آهسته تر کن. مرد بیچاره وقتی دید زنش به هیچ صراطی مستقیم نیست با خودش گفت باید این زن و زندگی را ترک کنم و به جایی بروم که از دست این زبان دراز راحت شوم. و یک شب بی سر و صدا از خانه بیرون زد و به جایی رفت که زن هرچه به دنبالش گشت پیدایش نکرد. خجه از آن به بعد تندخوتر شد و آنقدر به همسایه ها زبان تلخی کرد و جنگ و جدال را انداخت که اهل محل دست جمعی پیش کدخدا رفتند و از دست او شاکی شدند. کدخدا فرستاد خجه را آوردند. تا چشم خجه به آن جمع افتاد، دروازه دهنش را وا کرد و بی‌اعتنا به کدخدا همه را به ناسزا بست. کدخدا گفت ای زن بدزبان، جلوی دهنت را بگیر و این همه جفنگ نگو و الا جوری مجازاتت میکنم که تا زنده‌ای یادت نرود. خجه گفت من همینم که هستم، از توپ و تشر تو هم نمیترسم. کدخدا به فراشها دستور داد خجه را به جوال کردند و با چوب و چماق به جانش افتادند و تا میخورد کتکش زدند. از آن به بعد خلق و خوی خجه تغییری که نکرد هیچ، زبان تقتر هم شد، طوری که همه اهالی ده به سطوح آمدند و باز پیش کدخدا رفته و شکایت کردند. کدخدا همه ریش سفیدها را جمع کرد و بعد از مشورت با آنها گفت خجه را گرفتند و درون چاهی در یک فرسخی ده انداختند. 2-3 روز بعد چوپانی سر چاه رفت و دلوی به درون چاه انداخت تا برای گوسفندهایش آب بکشد. اما همین که دلو را بالا کشید دید به جای آب مار کت و کلفتی درون دلو است. چوپان یکی خورد و خواست مار و دلو را به درون چاه بیاندازد که مار به زبان آمد و گفت تو را به خدا قسم من را از دست خجه چاهی نجات بده، در عوض خدمت بزرگی به تو می کنم. چوپان مار را از چاه درآورد. از او پرسید چرا اینقدر وحشت زده ای؟ مار جواب داد سالهای سال بود که من در این چاه بودم و هیچ جانوری جرأت نداشت به آن قدم بگذارد. ولی 2-3 روز پیش سر و کله زنی پیدا شد به اسم خجه چاهی و از بس حرف زد و به زمین و زمان بد و بیراه گفت که از دست این زن امانم بریده و جان به لبم رسیده. هرچه میخواستم راه فراری پیدا کنم و خودم را از این چاه بیرون بکشم راهی پیدا نمی کردم تا اینکه تو آمدی و من را نجات دادی. حالا میخواهم عوض خدمتی که به من کردی خدمتی به تو بکنم. چوپان گفت از دست تو چه کاری ساخته است؟ مار گفت همین امروز میروم میپیچم دور گردن دختر پادشاه و هرچه طبیب میآورند باز نمیشم. وقتی تو از این اتفاق باخبر شدی خودت را به دربار برسان و بگو من این خطر را برطرف میکنم.
به این شرط که پادشاه نصف دارایی و دخترش را به من بدهد. وقتی که پادشاه شرط را قبول کرد، با او قول و قرار بگذار و بعد تنها به اتاق دختر بیا و دست بزن به من و بگو ای مار، کاری به کار دختر پادشاه نداشته باش. آن وقت من به محض شنیدن صدای تو از دور گردن دختر باز می شوم و راهم را می گیرم و می روم. مار پس از این گفتگو راه افتاد. رفت تا به دربار پادشاه رسید و خودش را به دختر رساند و محکم به گردن او پیچید. ندیمه دختر سراسیمه پیش پادشاه رفت و او را از این اتفاق عجیب و غریب با خبر کرد. پادشاه دستور داد طبیب‌ها جمع شوند و برای نجات دختر از چنگ مار راهی پیدا کنند. طبیب‌ها هرچه فکر کردند چطور مار را از گردن دختر جدا کنند که مار فرصت نکند او را نیش بزند، عقلشان به جایی نرسید. پادشاه که دخترش را در خطر دید عصبانی شد و دستور داد 2 از طبیب‌ها را گردن زدند و بدنشان را بالای دروازه شهر آویزان کردند. همین که چوپان از این ماجرا با خبر شد، خودش را به قصر پادشاه رساند و به دروازه‌بان قصر گفت من را به پیشگاه پادشاه ببر. دروازه‌بان گفت پادشاه امروز کسی را به حضور نمیپذیرند. مگر نشنیده‌ای که دخترشان به چه بلایی گرفتار شده؟ چوپان گفت من برای همین کار آمدم و میخواهم دختر را از چنگ مار نجات دهم. دروازه‌بان با عجله خبر را به گوش پادشاه رساند و پادشاه چوپان را به حضور پذیرفت و تا چشمش به او افتاد با تعجب گفت تو میخواهی دخترم را نجات دهی؟ چوپان جواب داد بله قبله عالم. پادشاه گفت میدانی اگر نتوانی او را نجات دهی چه بلایی سرت میآید؟ چوپان گفت وقتی به شهر رسیدم بدن بی سر طبیب‌هایی را دیدم که نتوانسته بودند دخترتان را نجات دهند. پادشاه گفت خلاصه و خوب حرف میزنی. پس زود برو دختر نازنین را از دست این مار که نمیدانم از کجا مثل اجنه ظاهر شده و به گردن او پیچیده نجات بده. چوپان گفت به روی چشم، ولی شرایطی دارم که اگر قبله عالم قبول می‌فرمایند بروم و دست به کار شوم. پادشاه پرسید چه شرایطی؟ چوپان جواب داد این که اگر توانستم مار را دفع کنم دختر و نصف داراییت را به من بدهی. پادشاه گفت تو دخترم را نجات بده، شرط تو را به جان میپذیرم. بعد همانطور که قرار گذاشته بودند رفت سراغ مار. دستی به او زد و گفت ای مار، کاری به کار دختر پادشاه نداشته باش. مار به محض شنیدن صدای چوپان از دور گردن دختر وا شد و راهش را گرفت و رفت. پادشاه همین که خبر نجات دخترش را شنید خیلی خوشحال شد. دستور داد جشن مفصلی برپا کردند و دخترش را به عقد چوپان درآورد و نصف داراییش را به او داد. حالا بشنوید از مار. مار وقتی از دور گردن دختر پادشاه باز شد به شهر دیگری رفت و مدتی بعد به گردن دختر ثروتمندی پیچید. پدر دختر دست به دامان طبیب‌های زیادی شد ولی هیچ کدام نتوانستند راه نجاتی برای او پیدا کنند. آخر سر یکی گفت دوای درد دخترت در فلان شهر و پیش فلان چوپان است که تازگی‌ها داماد پادشاه شده. پدر دختر سر وقت چوپان رفت و مشکلش را با او در میان گذاشت. چوپان هم با مرد ثروتمند طی کرد که نصف ثروتش را بگیرد و دخترش را نجات دهد. وقتی چوپان به بالین دختر رسید گفت دور و برش را خلوت کردند. بعد جلو رفت، به مار دست زد و گفت کاری به کار این دختر نداشته باش. مار همانطور که داشت از دور گردن دختر باز می شد در گوش چوپان گفت دفعه اول که باز شدم میخواستم کمکی را که به من کرده بودی تلافی کنم. این دفعه هم به خاطر حفظ آبرویت باز میشم. اما بدان کار من همین است و اگر دفعه دیگر پیدایت شود چنان نیشی به کف پایت بزنم که کرک سرت را باد ببرد. بعد آهسته راهش را گرفت و رفت. چوپان در دل عهد کرد دیگر به سراغ مار نرود. مزدش را گرفت و به شهر خودش بازگشت.
ولی هنوز خستگی سفر از تنش در نرفته بود که عده‌ای با عجله پیشش آمدند و گفتند: ای چوپان حکیم، در فلان شهر ماری به گردن دختر تاجری پیچیده و چون شهرت تو عالمگیر شده، تاجر ما را فرستاده تو را ببریم پیش دخترش تا او را نجات بدهی و هر چقدر بخواهی مزد بگیری. چوپان گفت: کسالت دارم، نمیتوانم بیایم. گفتند: در راه طوری آسایشت را فراهم میکنیم که آب در دلت تکان نخورد. گفت: آنقدر حالم خراب است که حتی نمیتوانم از جایم جم بخورم. خلاصه هر چقدر اصرار کردند چوپان زیر بار نرفت و کسانی که آمده بودند به دنبالش ناامید به شهرشان بازگشتند و به تاجر گفتند چوپان میگوید مریضم و نمیتوانم بیایم. تاجر تا این حرف را شنید خودش راه افتاد و پیش چوپان رفت. غمزده و پریشان گفت: ای حکیم، تو را به خدا قسمت میدهم بیا و دخترم را نجات بده و در عوض همه داراییم را بگیر. چوپان دلش به حال پدر دختر سوخت. به خدا توکل کرد و به راه افتاد. وقتی به خانه تاجر رسیدن، چوپان پیش دختر رفت و خیلی آهسته در گوش مار گفت: من نیامدم اینجا که به تو بگویم از دور گردن این دختر باز شو، ولی به خاطر سابقه دوستی بین خودمان و به خاطر جبران محبت هایی که به من کرده ای آمدم خبرت کنم که خجه چاهی از چاه آمده بیرون و دارد شهر به شهر و دیار به دیار به دنبال تو میگردد. حالا خودت میدونی، میخواهی باز شو میخواهی باز نشو. من وظیفه خودم میدانستم تا تو را بیخبر نگذارم. مار تا این را شنید مثل فرفره از دور گردن دختر باز شد و مانند آب به زمین فرو رفت و خودش را گم و گور کرد. چوپان هم دستمزد هنگفتی گرفت و به خانه اش برگشت. اگر از این داستان لذت بردید ویدیو رو لایک کنید و با دوستانتون به اشتراک بذارید. کانال رو که سابسکرایب کردید در کامنت ها برامون بنویسید من سابسکرایب کردم. روشن کردن زنگوله یادتون نره.